نواختن مجنون آن سگ را کی مقیم کوی لیلی بود هبچو مجنون کو سگی را می نواخت بوسش می داد و پیشش می گداخت گرد او می گشت خاضع در طواف هم جلاب شکرش می داد صاف بلفزولی گفت ای مجنون خام این چه شید است این که می آری مدام پوز سگ دایم پلیدی می خورد مقعد خود را به لب می استرد عیبهای سگ بسی او برشمرد عیبدان از غیبدان بویی نبرد گفت مجنون تو همه نقشی و تن اندر آ و بنگرش از چشم من کین تلسم بسته مولیست این پاسبان کوچه لیلیست این همنشین بین و دل و جان و شناخت کو کجا بگزید و مسکنگاه ساخت او سگ فرخ‌رخ کهف من است بلکه او همدرد و هملهف من است آن سگی که باشد اندر کوی او من به شیران کی دهم یک موی او ای که شیران مر سگانش را غلام گفت امکان نیست خاموش و سلام گرز صورت بگذرید ای دوستان جنت است و گلستان در گلستان صورت خود چون شکستی سوختی صورت کل را شکست آموختی بعد از آن هر صورتی را بشکنی همچو حیدر باب خیبر برکنی صغبه صورت شد آن خواجه سلیم که به ده می شد به گفتاری سقیم سوی دامان تملق شادمان همچو مرغی سوی دانه امتحان از کرم دانست مرغان دانه را قابیت حرص است نجودان عطا مرغکان در طمع دانه شادمان سوی آن تزویر پران و دوان گرز شادی خواجه آگاهت کنم ترسم ای ره رو که بیگاهت کنم مختصر کردم چو آمد ده پدید خود نبود آن ده ره دیگر گزید قرب ماهی ده به ده می تاختند زان که راه ده نکو نشناختند هر که در ره بی قلاووزی رود هر دو روز راه صد ساله شود هر که تازد سوی کعبه بی دلیل همچو این سرگشتگان گردد ذلیل هر که گیرد پیشه‌ای بی اوستا ریشخندی شد به شهر و روستا جز که نادر باشدن در خافقین آدمی سر برزند بی والدین مال او یابد که کسبی می کند نادری باشد که برگنجی زند مصطفی کو که جسمش جان بود تا که رحمان علم القرآن بود اهل تن را جمله علم و بالقلم واسطه افراش در بذل کرم هر حریصی هست محروم ای پسر چون حریصان تگمر و آهسته تر اندران ره رنج ها دیدند و تاب چون عذاب مرغ خاکی در عذاب سیر گشته از ده و از روستا و از شکرریز چنان ناوستا